آقای رئیس جمهور سلام، من سینا علیخانی. شاید من نشناسید، من همونم که دقیقا یک سال پیش به هم قول دادن دارو رو دادید. 1 سال گذشت و وضعیتم وخیم‌تر شد. دیدید پدرم ماشینمون رو فروخت و امروز خونمون رو گذاشت برای فروش تا شروعی باشه برای جمع کردن پول داروی بیماری من. از قول شما ناامید شدم، پس دستم رو به خدا و مردمان کشورم دراز میکنم تا با کمک‌هاشون باعث بشن من بمونم تا با هم ایرانی بهتر بسازیم. آبادی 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 غازی مردم چی میخوان؟ آزادی آزادی آزادی. 2000 میلیارد یه ذره جا واسه بچه‌های سنی نبود. چقدر میشه تهش؟